سلام و خسته نباشید دوستای عزیز. بازم برادر شمالی سیمینی در خدمت شماست و شما رو به کانال شبکه خوش آمدید میگم. دوستان امروز میخوایم یاد بگیریم چگونه فایل های خود به فایل PDF تبدیل بکنیم و همچنین اگر کدام زمان فایل PDF در اختیار ما بود و ما بخوایم اون را ادیت بکنیم بدون از اینکه ما از PDF ادیتور استفاده بکنیم و چگونه میتونیم در خود مایکروسافت ورد را ادیت بکنیم. اگر میخواید دوستای درس یاد بگیریم پس ویدیو رو لطفاً تا به آخر به دقت تماشا بکنید و دوستانتون شریک بسازید و اگر تا حالا کانال ما رو سابسکرایب نکردین پس لطفاً سابسکرایب کنین و علامه زنگوله رو هم فشار بدین تا زمانی که ویدیو جدید ما پخش میشه شما دوستا بتونین از اون مستفید شید. ببینید دوستا اول ما یاد میگیریم چگونه یک فایل به PDF ما تبدیل بکنیم. در اینجا یک فایل ورد دارم، ببینید اینو من باز میکنم. میخوایم این فایل ورد به فایل PDF تبدیل بکنیم. به شکل فایل اکادمیک رایتینگ است دوستا. من اینجا دارم و این فایل مایکروسافت ورد است. می‌بینید در اینجا مایکروسافت ورد است. خب اینو ما می‌خوایم با PDF تبدیل کنیم. به خاطر تبدیل کردن از این نیاز به کانورتر شما ندارید دوستا که تبدیل بکنید توسط کانورتر. بسیار ساده و راحت. فایل ورد رو باز کردیم، این در قسمت فایل می. در قسمت فایل که رفتیم دوستا اینجا یک دونه آپشن داریم به نام سیو اس. سیو اس سرچ کلیک می‌کنین. بعد موقعیت انتخاب می‌کنین که در کجا سیو شه. براوز ما میگم شه در کجا سیو شه، مثلا مثال در صفحه دسکتاپ کامپیوتر ما سیو شه و کدام نام سیو شه، هر نام خاصی مثلا میگم اکادمیک باشه، اکادمیک 1 درست. اینجا سیو از تایپ شه فقط ما شما چی میکنیم دوستا تبدیل میکنیم. نشه سیو از تایپ فعلا سیو از تایپ ما ورد داکومنت است. بالا از کلیک بکنیم این در قسمت فانکشن نشه PDF یک با PDF انتخاب بکنیم و بعد از چی بزنیم سیو سرش کلیک بکنیم اتومات فایل خودش تبدیل میشه به فایل PDF دوستا. این طریقه تبدیل کردن فایل PDF و میبخشید فایل ورد و یا هر برنامه دیگه که باشه مثل اکسل و پاورپوینت دیگه میتونید به PDF تبدیل کنید. ببینید دوستا فایل به PDF تبدیل شد. این قسمت هم نوشته است میشه که ببینید academic1.pdf یا نویت از چی شد PDF شد. خب اینال من نمیتونم میره ادیت بکنم تغییرات دی بیارم. هر تغییری که بخوایم دی بیارم نمیشه. در مثال قسمت رو بخوایم انتخاب بکنم کاپش کنم ببینید هیچ کار دی نمیشه. درست به این شکل است. خب اینال ما چگونه ادیت بکنم؟ نیاز به PDF ادیتور است که ما باید ادیت بکنیم. اما ما PDF ادیتور نه، یک تکنیک ساده رو به شما دوستا یاد میدم. میخوایم که توسط از او ما ایره ادیت بکنیم. خب ببینید دوستا میریم باز پروگرام ورد باز میکنیم، ویندو آر میزنیم، نشته میکنیم وین ورد انتر میزنیم، پروگرام مایکروسافت ورد در ما باشه. بعد از پروگرام ورد باشد میریم در مینوی ویو میریم. در مینوی ویو گرفتین یک آپشن در اینجا داریم به نام اوتلاین. بالای اوتلاین کلیک میکنیم. در قسمت اوتلاین اینجا آپشن است به نام شو داکومنت. سر شو داکومنت کلیک میکنیم. بعد از اون میریم در قسمت انسرت. بالا انسرت کلیک میکنیم. خب فایلی که PDF هست او رو انتخاب میکنیم به کدام قومیت است. میریم در صفحه دسکتاپ به نام academic1 ثبت کرده بودیم. درست است. ببینید نویت شما از چی PDF. پس سر از کلیک میکنیم. به شکل ببینید دوستا همون فایل است academic1. فایلی چی میگم؟ اوپن. بالای اوپن کلیک کردیم. میاد در قسمت مایکروسافت ورد. یس اوکی میکنیم. خب ببینید دوستا اینجا مرحله کانورت کردن شروع میکنه. یک کمک زمان میگیره و نظر به فایل خود PDF است. اگر حجم PDF زیاد باشه یکم زمان زیادتر میگیره و اگر فایل PDF حجمش کمتر باشه زودتر خلاص میشه. در اینجا اکادمیک 1 ما کانورت میشه و تبدیل میشه به فایل ورد. خب در اینجا آپشن چی میگه؟ میگه اون کاراکترها و هدینگ‌ها و عنوانایی که دادی میخوای او رو داشته باشی یا نه. اگر بگیم یک تاش می یا سوال بگیم به کل صفحات می، نون یکیش نمه، نو دوال بگیم به هیچ کدامش نمه. من یا سوال میگم یعنی به کلش به همون کاراکترها و چیزایی که در اینجا داشتیم. پس در این قسمت ما سر کلوز اوتلاین کلیک میکنیم دوستا. سر کلوز اوتلاین که کلیک کردیم حالا ببینیم فایل به PDF تبدیل شده یا نشده. بریم بالا. بله ببینید دوستا با تمام فرمتی که در خود PDF بود برای ما در ورد تبدیل شد. حالا سر از این ما کلیک بکنیم، بخوایم دیلیت بکنیم دیلیت میشه، بخوایم اینجا کلیک بکنیم چیز اضافه بکنیم اضافه میشه برای ما و فایل ما چی شده؟ داکومنت 1 با ورد تبدیل شده. خب اینال پس چگونه با ورد سیوش بکنیم؟ راحت از دیگه پیشتر گفتم به شما. باز میریم در مینوی فایل میزنیم در قسمت سیو است. باز براوز میگیم، بعد از براوز میریم در صفحه کجا سیو شد؟ صفحه دسکتاپ ما سیو شد. به نام چی؟ اکادمیک رایتینگ. همین دفعه سیو از تایپ چی میگیریم؟
ورد داکیومنت میگیریم میشه. با ورد داکیومنت سیوش میکنیم میره، اوکی میکنیم میشه و دوباره فایل خود کلوز میکنیم. ببینید دوستا در این قسمت ما با نام داکیومنت وان یک دونه فایل داشتیم، پی دی اف بود و پی دی اف تبدیلش کردیم و حالا میریم در قسمت داکیومنت اکادمیک ریتینگ در پایینش. اینجا همون فایلی که با داکیومنت وان تبدیل شده داشتیم به پی دی اف اتومات و ورد تبدیل کردیم. بسیار راحت و ساده. هیچ شما نیاز نیست که پی دی اف ادیتور اینستال بکنید و پی دی اف ادیتور هم اکثرا کار نمیکنه، وایش که کار میکنه به دسترس هر کس قرار نمیگیره، از اینترنت یک دانلود بکنید درست کار نمیکنه. از تخنیک بدون بسیار ساده و راحت فایلاتون به از پی دی اف و ورد و از همچنان از ورد و پی دی اف تبدیل کنید. امیدوارم چیزی یاد گرفته باشین دوست. اگر اول انتقاد، پیشنهاد، نظر دارید میتونید در بخش کامنت اشتراک کنین و همچنان ویدیو رو با دوستانتان شریک کنید. تا درس آینده، اعلی نگهدار. خداحافظ. شما موفق و کامگار باشید.